خدایا سرزمینم رو، مردمم رو، کودک هامون رو از شر شراره ها و سایه های جنگ در امان نگهدار. به ما صلح بده، امنیت بده، آرامش بده که تو تنها پناه مایی. وقتی زمین خالی از پناه، وقتی زمین خالی از پناه. خدایا دلمون خسته است، صدامون گرفته است، ولی هنوز امید داریم بهت. یه گوشه امن برامون کنار بذار که نه صداهای جنگ نه خبرای بد بهش راه نداشته باشن. یه جایی که فقط مال من و تو باشه. خدایا اگه قرار دنیا بلرزه بذار دل من نلرزه. اگه قرار گلوله‌ای بیاد تو باش که تیر نخوره به دلم. به خودت قسم جز سایه تو جایی نیست که امن باشد. به خودت قسم ای آرامش شب‌های بی صدا. وقتی همه چی سیاهه تو هنوز نوری. نزار خاموش دلم حتی اگه دنیا خاموش شد. نزار کم بیارم حتی اگه همه جا تاریک شد. خدایا هر جا که هستن حواست بهشون باشه. نزار دل مادرشون بلرزه. نزار چشم بچهشون گریه کنه. نزار جنگ از آدم انسانیت رو بگیره. ای شنواترین بی صداها، اشک هامو میبینی؟ صدامو میشنوی؟ میدونم میشنوی. پس یه نشونه ای بده، یه آغوش، یه لبخند، یه صلح، یه نشونه خوب که بگیم هنوز امید هست.